توی این ویدیو من ویلیجر بیلدرمون اوکی میکنم، یک فارم ماب خفن درست میکنم و همینطور پلنا رو واسه ویدیوی بعدی میچینم. واو، اینجا خیلی شبیه یه عکسی که الان دارم بهتون نشون میدم و I love it brother I love it. آرمورا هم که همونطوری میبینید منی نیاز داره. یه پروتکشن 4 هم میخوام. من یک چیز پیدا کرده بودم توی راه پیدا کردن اند پورتال بایوم اسپروس و بریم خب اسپروس ازش جمع کنیم. شیدر کامپلیمنتری آنباوندی که زدم خیلی چیز حقیه. خب رفتم یه کلمه نام ببرم ولش. درسته شیدر حقیه ولی FPS حقی هم میگیره اونجوری که بالا میتونید ببینید. آره زندگی عالی. به من نهالهای زیبایتان رو بدهید دوستان. برادر ریز برویزی به من بده. کاشکی هوامو می آوردم. هو نمیدونم بسه یا نه. به نظرم کافی است. راستی در مورد کافی صحبت کردم. میتونید واسه من کافی بگیرید. درسته میتونید باعث پیشرفت کار من بشید. کافی بده. سایتی که حالا لینکش هم زیر ویدیو میذارم. خواستید کافی بگیرید نگرفتیدم دمتون گرم. همین که ویدیو رو نگاه میکنید ساب میکنید لایک میکنید خیلی به من کمک میکنه. خانه سلام. ما از همین الان به نظرم یه سری کاشت ها رو انجام بدیم. نظرتون چیست؟ unbelievable. اوکی یه تعداد قابل توجهی کاشتیم و خوبه و یه سری کلی هم یعنی داریم تو چستمون. میتونیم بیشترم بکاریم. ما 6 تا اسپروس سپلینگ داریم. کجا بکاریمشون؟ مثلا یه جا نزدیک باشه که زیاد دردسرم نشه. اینجا که فارممونه. اینجا به نظرم فعلا اوکیه. یه دونه درخت که نزدیک بیسمون هم باشه. حالا ما اینا رو جابجا میکنیم. خوشم نمیاد اینجا همش 6 است. منظورم از جابجا که درست راستی میکنیم. شوشکاری رو آغاز میکنیم برادر. از همینجا 1 2 سب کن ببینم چرا اینا به هم وصل نمیشن. این فعاله چرا وصل نمیکنه؟ اوکی الان بهتر شد. الان رو هم مورد آسایش قرار گرفت. استعلام میگیرن چیه قصه؟ 10 تا خوک بیف زدم منو زندم. صندلی شاگرد فقط بودم بزن دوفاشون میخونم. اوکی شوشکم آوردیم ولی اشکالی نداره. کل دادم پختیم برادر. من بعد برم دنبال دریپستون این لاوا رو زودتر بیشترشون کنم واسه برنامه هایی که داریم برادر. میدونید چی میگم عزیز دلم؟ شت این ماهه واقعا خفنه. من زیاد بد عادتم چون معمولا هاردکور پلی نمیدم شبا نمیخوابم و میدونم که ریسک این کار بعد شبا خوابید. اینا رو این بالا میکاریم که آقایان ویلیجر نتونن رد بشن. اینا رو این ور میکاریم. اینا رو اینجا میکاریم. unbelievable برادر کار میکنه. یه پایینش یه حرکتی داره میشه یا مثلا میشه اون پایین رو یه بیلدینگ ساخت یا میشه فقط ویلیجر تولید بشه و حالا ما با استفاده از ماینکارت چیزی اینا رو جابجا کنیم. اوکی من برم یه ذره تورچ بیارم واسه درست کردن اینجا. یه وقت زامبی مامبی این تو اسپان نشه. من داداش 2 تا از اینجا قرض میگیرم 2 تا هم از اینجا قرض میگیرم. 16 تا تورچ که داریم و عالی میشه. بعد حل دل چطوره ویلیجر؟ اینجا وسط داره یا اینجا 9 تاست و وسط داره. چرا از زور زدم؟ خب معلومه این وسطشه دیگه. این از تورچکاری اینجا هم چون وسط نداره یکی اینجا میذارم یکی هم اینجا میذاریم. اوکی زیبا شد و تجدید پذیر عزیز دل. من یه چست دیگه باید این بالا بسازم. اسم میکنم هنوز جا داره از چست هامون استفاده کنیم. بوب من یه مادی دارم اگه اشتباه نکنم میتونم بشینم اینجا. That's unbelievable. کریپر 2 تا ویلیجر باید بردارم بذارم اونجا. یو اول فصل بیشور. شت چقدر اینجا خفن تره با شیدر. چقدر کریپی این شیدر. اگه دستم برسه این هم از این تقریبا کارمون کامله. یه ذره هویج بیاریم بکاریم اینجا کامل شه اینجا و شروع کنیم ویلیجرامون رو انتقال بدیم. من اسلایم بال ندارم و اسلایم بال نداشتن مساوی میشه با نتونستن جابجا کردن این ویلیجرها به سادگی. unbelievable درخت. بریم سراغش. ما اینجوری ما پله میکنیم میریم بالا. بزن آمبولانس اینم از شانس ماست توی آمبولانس که قال دیگی داره داست. Alright we have a lot of food. حالا فکر کنم امرالد کافی رو داریم واسه خریدن چیزهای متفاوت. ببینم من میخوام از شما آقای گل کتاب بخرم چون که حال ندارم کتاب بسازم. منطقیه نه؟ پروتکشن 4 به ما بده دم شما گرم. این کاری که باید اپیزود قبلی میکردم ولی که شدت خستگی متاسفانه بیهوش شدم. حس میکنم در نهایت من با تمام این پروتکشن رو یه بار ور دارم. بهم 2 تا داد یا یکی داد چند تا داد. وای اگه این یکی به مقدار کافی بهم نده من باید فاکینگ برم تا باز بایم
فروسه بازم اون همه جمع کنم. بریم سراغ یه ساختن جایی واسه نگه داشتن ویلیجرامون، با اینکه هنوز ویلیجر هامون رو راه ننداختیم. کاملا منطقی. اول از همه یه استونکاتر رو ریز میخوام من، و استونکاتر یادم نمیاد چجوری ساخته میشد. استونکاتر با استون ساخته میشد و آهن. خب دوستان اینم از استونکاتر زیبای ما. من تا الان اینا درست نکردم، فعلا هم درست نمیکنم. من رفتم فکر کتاب خریدم از اون. نه ما 264 تا کتاب داریم. منطقیه. از اینا استفاده میکنیم تا فایرورک بسازیم. لول 1 هم طبیعتا فعلا میسازم. یه 54 تایی شد. میذاریم کنار همین آقای الایت رو تا وقتی که بتونیم به دست بیاریم مندینگ را. حالا باید برم ببینم چه بیلدی میخوام انجام بدم واسه ساختمان ویلیجمون. یا میتونم رندوم انجامش بدم، یا اینکه برم یه ذره کار کنم ببینم چه جوری میخوام بسازمش توی کریتیو معمولی. ولی چون که ما لایسمتیکا نداریم، پس وقتم تلف نمیکنم اونجا. رندوم چیزی میسازم برم. یه مدت آماده سازی نیاز داره، مثل جمع کردن چوب. یه مقدار سنگ اینو میاریم، یه قیچی روش میزنیم، یه دونه از این تورچام رو تبدیل به این داستان میکنیم، این رو میکنیم و این گونه میشود که زیبا میشود. حقیقتا مجبوریم از شت. ببین نمیخوام از کلمات بد استفاده کنم، ولی آره چیز کردم. شما فکر کنید پنیک اتک کردم. اوکی من یه ذره نیاز داره قلبم آروم بشه. هنوز استرس دارم. اوکی کریپر بیجور، قلب من درد گرفت. برد آخه مرد حسابی اصلا چرا همچین ما تو بازیه؟ معلومه دیگه سکته بده سکته. حس میکنم بعد فورچین گیر بیارم و برم سراغ دایمنده بیشتر، چون که حال ندارم مندینگ جون اینا رو پر کنم. و فکر کنم تا وقتی که به موفقیت برسم سر این چند تام وسایلم بشکنه. عالیه. وای تو رو خدا اسپروس دراپ کن. چرا من هیچ وقت انقدر بدبخت و بدشانس نبودم الان اینجا هستم. و اتمام کار ما اینجا انجام می شود و تبارک الله و احسن الخالقین. چی دارم میگم؟ ویلیجرهای گل بیان پایین، بیفتن تو آب و برن توی محفظه. حالا محفظه کجا باشه؟ بریم اینجوری تعیین کنیم که اینا همه برسن به اینجا. این اینفینیت واتر اینا رو هول میده جلو، اینا رو هول میده جلو، میافتن توی اینجا. و خب حالا توی اینجا نه، صرفا باید انقدر اینو ببریم جلو که آبه تموم شه. اوکی من یه ذره کورم. اوکی میان اینجا، این مثال رو بکنیم که تموم میشدید. میرن این پایین که جمع شدن یه فضایی واسهشون آماده میکنیم. فقط من نمیدونم چجوری اینا رو برسونم به اینجا. یعنی گیر میکنن متاسفانه اینجا. مطمئنم یعنی اتاق فکر تشکیل بدیم، میتونیم همین کارو واسه همه این طرفا انجام بدیم. نمیدونم نتیجهش چی میشه، ولی بهتره اینه که اونا اونجا گیر کنن. حالا اینجا چه پلنی داریم واسش؟ اول از همه که بلاکای دور و بر اینو شیشه میکنیم. شوشه ای بابا اون بالا. حالا شوشه رو در میاریم. ما این بلاکای اینجا رو شوشه میکنیم. دودوش میخوریم و هی میگیم این دیگه پیچ آخره. چرا بازه از سرمون نمیپره؟ زنگ بزن آمبولانس، اینم از شانس ماست. کوشش کردیم چه اتفاقی میفته. الان دید داریم اینجا یه فضایی باید درست کنیم. این پایین احتمالاً من بخوام که ریل بذارم. ریل میذارم اینجا، هول میدم، یه دونه ویلیج از بینش بلند میکنیم میاره. That's not bad ideas. اینجا رو باید تورچ بزنم. اوکی اینجا روشناییش 8 بس فکر نکنم ما اسپانش باید 0 باشه. اوکی فعلا اینجا اسپان نمیشه. این بلاک میشه چه بلاکی؟ منفیه 1363 630. اینجوری میبریمش بالا. این از این اینجوری میره بالا. یه دونم سرشو خالی کنم. این از این بریم یه سری ریل هم آماده کنیم. فاکینگ ریل چجوری درست میشه؟ ماه بس زیباست تو صد. اوکی کارمون با اینجا تمومه و حالا یه اتفاق عجیبی اینجا میفته. اوکی خب این بیلدینگ بر پایه نانسنس انجام شده. یعنی اگه توجه کنید این چیزای پافروزی توش استفاده کردم. یه سری اینور ماسی استفاده کردم که ما از اون آب وسط ویلیج برداشتیم. رندوم کلا این بیلدینگ اینجا رو دست نزدم. در کل خوبه، دوستش دارم، خیلی زیاد بهش میاد. برای اینجا تموم میشه و ویلیجر رو فقط مونده که انجامش بدیم، کارشونو بیاریمش اینجا شروع به کار کنن. یه دونه ویلیجر بیکار می‌خوایم، دوتاشون هم بیکار باشه اشکالی نداره طبیعتا. خب همینجا که ما ویلیج رو در میاریم میخواییم بیایم و اینجا جایی که تریدینگ هال میخواییم درست کنیم و بسازیم. برو بریم تو کارشون.
بچه اگه نمیدونستید اسم مپ ما کنوهاست. بله ما تا اینجا پیش اومدیم ولی که حس میکنم آره این که مرده. اوکی 58 تا بلاک میتونم باش بکنم. بذار روزم خرابه متاسفانه که من فاکینگ نمیدونم الان باید چیکار کنم. وسایلم داره میشکنه و دایموند ندارم. میتونم یه کاری بکنم گلیچ بزنم که دوپلیکیت بشن ولی عذاب وجدانمو چیکار کنم. پس ما همچین کاری انجام نمیدیم. پس بریم سراغ کارمون. من بهترین کاری که میتونم بکنم ساختن ماب فارم. ولی که ماب فارم یه تبعاتی داره. ما باید اول از همه مندینگ اوکی کنیم. اوکی حالا ما چجوری این ویلیجرها رو بیاریم؟ من خودم هم نمیدونم از دلم. یه خواب ریز بزنیم بریم ویلیجرامون رو بیاریم توی فارممون که شروع به کار کنن. بعدش بتونیم ویلیجرهامون رو بهشون شغل بدیم. اولین چیزی هم که میخوام مندینگه. لا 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 گل پونه. آقای ویلیجر سلام و صد سلام. بیا اینجا ازم. بیا دنبال صدای من بیا. آخه نس راسو چرا میری اونجا؟ سگ خورد. اینجا رو میکنیم. بره. نمیدونم شیشه هام کجاست و سریعتر باید بجنبم. ویلیجر دومی احتمالاً آوردنش راحت تره چون که نزدیک تره. آقای ویلیجر کام تو مای هاوس. او تو چی از دلم؟ بیا قربونت بشم عزیزم. بچه یه دختر بازم. هرچی صبر میکنم یه سری مادا نمیاد متاسفانه واسه 1.21 مثل ریپلی ماد خیلی چیزای دیگه و خب یه ذره از کوالیتی کارمون کم میکنه طبیعتا. برو آخه مردیز چی بگم به تو؟ بیا زیبا بیا تمام گنده مثل خودمی میکنیم و تمام. ویلیجر بریدر ما راه افتاد. من یه فکری به سرم رسید موقع استراحت حقیقتا اینه که چرا همه اینجا رو یه انشعاب ازش نگیریم. حالا میفهمید من دارم چی میگم. داستان اینطوری که ما خب طبیعتا ریل داریم. جدی میفرمایی؟ از این تورچ ها من گذاشته بودم این پایین. ما اینجا یه دونه از این پاور ریل ها میذاریم و اینجا ریل هامون رو و حالا بندازیم بین اینا یه دونه ویلیجر حداقل بینشون بلند میکنه دیگه میاره این بالا. تمام شد و رفت. اوکی پیککس من دیگه داره ام داینگ میشه. حالا اینا رو میکنیم. پیککسمون دیگه واقعا نمیشه نجاتش داد. بذار بشکنه. ما یه پاور دریل دیگه اینجا میذاریم یه قدرت ریزی بگیره. ای وای نینی رفت. نینی کجایی؟ دقیقاً کجایی؟ من با تو کار دارم. نینی جان کجا رفتی پدر سوخته؟ اوکی دیگه کردیم باگ داره دوستان. من اصلا به فکر این مورد نبودم متاسفانه. حالا میتونیم چیکار کنیم؟ اطلاعی ندارم. اتاق فکر من راه انداختم اینجا. میتونم اینا بسازم فعلا. تا یه راه میمونه از این بچه که بیان بیرون. حالا تست میکنیم ببینیم واقعا بچه ازش میاد بیرون یا نه. آقای بشیر جان بیا ببینم. بشیر جان شما بیا. بشیر جان شما فعلا اینجا میمانی. میدونی چی میگم که یک دانه تورچم بذارم منزا تمام. امیدوارم دیگه ویلیجر اینجا بیرون نیاد. اگه بیرون بیاد که کامل مجبورم پایینو قفل کنم. نمیدونم داستان چیه. آقای وای من میخواستم همین الان برم کتاب بخرم در صورتی که we have a lot of book brother. این از این میریم خانه آن آقایان ویلیجر. اوکی صحنه بدی داشتم حقیقتا میبینم. به تو کارتو بگیر. اوکی من اینقدر این روند رو باید تکرار کنم که از این داداشم مندینگ یا آنبریکینگ بگیرم. یه کوچولو گرونی برادر. سلام مالی شما چطوری؟ یه مندینگ مبارک. پیککس من هیچ ارزشی واسه نگه داشتن الان نداره. فعلا یه مندینگ بندازم تنگ این داداشمون. چه غلطی کردم من بیچاره بدبخت. چه غلطی کردم. اوکی پلن الان من چیه؟ ساخت ماب فارم میخوایم بسازیم برادر. من میخوام ماب فارم بسازم برای اینکه بازدهی بهتری هم داشته باشه. میخوام سیستم آب بسازمش. حالا این آب که کوچیکه به نظرم یعنی میخوام فضای بیشتری ماب فارم پوشش بده. حالا ما میتونیم شیطونی بکنیم. اینقدر کند عمل نکنیم. فعلا الکتر رو برداریم بریم یه کوچولو بچرخیم یه جای پیدا کنیم واسه ماب فارممون. میتونم یکم صبر کنم چوب بفروشم به ویلیجرها و یه مندینگ دیگه بگیرم که بندازیم رو الکتر. ما میریم یه مقدار چوب جمع کنیم. من واقعا نمیدونم اون همه نهال چی شد. حالا بذارینم اسپروس آن میکنیم میریم سمتش. وی حالا ما فرم واسه چی میخوایم؟ ما فرم طبیعتا واسه گان پاودر میخوام. واسه بومیل نمیدونم چیزای دیگه چیزای مختلفش. خب بیسیک ترین فرمی که میشه ساخت ما فرم طبیعتا. منم همون ما فرم میسازم و ببینیم چی میشه در ادامه. که هیچ نشده 2 تا سپلینگ گرفتم ولی ما بیشتر نیاز داریم برادر. از خوب قطورمون استفاده میکنیم که بکنیم. به نظرم 13 تا کافیه. بریم سمت بیس زیبایمون. اسپروس رو آف میکنیم. چقدر راحت جابجا شدن با الکترا. واو. اوکی ما اسپروسامون رو اینجا میکاریم چون فضا نداریم. بریم امرالد بگیریم. بریم یه دونه دیگه بخریم. بیا اینجا از همینجا بذار بخرم. این دوتا رو با هم ترکیب کنیم پیوند بهتری باشه و اینا از این. واو نذاش
بشکنین. واو. آره خب طبیعتا بیا از این استفاده کنیم. بیاید ما این شارپنس 3 رو بندازیم روی این شمشیر خوشگلمون. اوکی بریم دنبال آب بگردیم. نظرتون چیه؟ به من آب زیاد بدهید. اوکی اینجا به نظرم جای خوبی میاد. بله جای کاملا عالی. و حالا میریم این پایین. این از اینجا بریم آموزش ببینیم طبیعتا. آره زمین 128 تا بلاک باید بریم بالا. بوب. اوکی اینجا 128 تا بلاک رفتیم بالا. حالا ما یه 6x6 تمیز میسازیم. یه روز آقا خرگوشه. اوکی بیا بیشتر از این با خاک کار نکنیم. ما میتونیم از استون استفاده کنیم یا چوب که من چوب ترجیح میدم تو این حالت. چوب نداریم متاسفانه. یه مقدار چست میخوایم که 4 تا باید باشه. این از این من این 2 رو باید همه رو بکنم از اول بلاک بذارم. گوشه دوید تو سورا. اینجا اسمش رو میذاریم ماب فارم. چست اینجا 2 تا چست اینجا. حالا دورش بلاک میذاریم. پله بسازیم. اینقدر کافیه اسم میکنم. بذاره کمبود وسیله مسئله داریم. از همینجا بپریم بریم. ما یه ذره هاپر نیاز داریم. سوخت آهن زیادی داره متاسفانه. یه ذره به نظرم AFK کنیم اونجا درخت در بیان. یعنی که میتونیم یه کار ساده بکنیم. جا استخونه سری داریم. عجله تور کارمون رو دیگه داریم انجام میدیم دیگه. یه سر بخوایم امن شه بریم سراغ کارمون. یه ذره دیگه ادامه پیدا میکرد یقین میموردم که نمیخواد در بیاد. بعد بریم سراغ کندن اینا. ما شالکرامون رو اختصاص میدیم به چیزایی که تو فارم نیاز داریم. خب چوب طبیعتا نیاز داریم. آهن رو میذاریم اینجا. اسلب رو میذاریم اینجا. تبر من احتمالاً بشکنه تو این راه کندن اینا ولی اشکالی نداره. اوکی این از این. ما 4 تا هاپر داشتیم که همین الان باید بذاریمشون. بوب 4 تا اسلب آورده بودم. اینم از این. حالا 24 تا میریم بالا. استعلام میگیرن چیه قصه تو خوب فیف زدم منو زندم صندلی شاگرد فقط بودم بزن دو فاشون میخونم با این که زشتم منقر روز زدم روش گوش قرمز دکتر پای بیف نره واسه نقرس کله. اوه شیت چرا سنگین فرود اومدم. اوکی تبرمون هم داره جام فدایی میشه. عالیه. میاریم اینجا میذاریم. نه اینجا خارجه نه تو ممدلی بری تو ریم پیشم میشی بستری. حالا چیکار میکنیم؟ میریم بغلا رو بلاک میذاریم. 7 در 2 میریم جلو. 1 2 3 4 5 6 7. والله نیاز الگل والله خوبه در گل والله داغی لازمه مسکنی ما بشیم خود نمیدونم اینه با دکتر یا کلانتره داره ما رو سمت در مونگا یه پاسکا میبره میخوریم و هی میگیم این دیگه پیچ آخره چرا فاز الگله از سرمون نمیبره سنگ بزن آمبولانس اینم از شانس ماست توی آمبولانس که قال دیدی داره دانس سنگ بزن آمبولانس اینم از شانس ماست. این فضا رو اوکی کردیم و حالا باید این بغل رو پله بذاریم. بوب. اوکی این اچپیش 7 دیگه بکنم شکسته. خب عالیه. این از این. حالا فکر کنم باید آب بذاریم که متاسفانه ما اینوینیتور نداریم اینجا. اینجا یه آب میذاریم. نه که تا اینجا اومدیم میریم اون یکی رو برداریم. چی کار من دارم میکنم با خودم؟ توی فقر و بدبختی دارم تمام تلاشم رو میکنم و خیلی داره بهم سخت میگذره. اوکی این از این و اینم از این. یه اینفینیت واتر تمیز درست میشه. حالا آبا رو میذاریم این بغلا. 2 تا این ور 2 تا هم این ور میذاریم. بقیه‌شو دیگه حس میکنم نمیخوایم. حالا میره اون پایین اگه نیاز شد استفاده میکنیم. چقدر دیگه چی بذاریم؟ 3 تا ای ور. این فضایی که میبینید رو باید همش رو پر کنیم. برو بریم سراغش. شاید باورتون نشه ولی چوب کم آوردیم. یعنی کلی دیگه هنوز فارم ادامه داره اما چوب نداریم. عالی متعالی. اینجا هم 3 تا بلاک میریم بالا. اوکی یه سر تا خونه باید بریم چوب بازم جمع کنیم و بیایم. متاسفانه تبرمون تمومه دیگه. واقعا تمومه. یه تبر آهنی میسازم. یه دایمندی جدید که فعلا فکر نکنم دایمندی بسازم. همون آهنی رو میسازیم. حقیقتش من حوصله دوباره جمع کردن دایمند ندارم. این از این. بعد بریم سراغ چوب کندن. Let's go brother. اوکی ما از لحاظ سپلینگ دیگه سیفیم و چوب مقدار کافی رو هم جمع کردم. بریم سراغ این که فارممون رو تکمیل کنیم. آردی کار داره میکنه این. ما فارم تو شب البته. خب بریم اینو کاملش کنیم.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me. اوکی، توی این ویدیو یک ترکیب خیلی عجیبی هستش که میذاره روی زمین که اسپایدرها گیر نکنن. گوشه دوتا میاد اینجا، یه دونه اینجا، اینجوری. حتی اینجا هم هستی دوتا، یه دونه اینجوری، یک دو، یه دونه اینجوری و همینطوری ادامه پیدا میکنه. و خب بازم اسلب میخواد این حرکت. و خدایا من خسته شدم انقدر اسلب ساختم و همچنان هم اسلب بیشتری نیاز داریم و تمام چوبامون رو دادیم واسه اسلب تا الان. من چرا از اول دارم از واژه اسلب استفاده میکنم وقتی ترپ داره؟ یک دو بو. آقا راحت تر ما فارم گفتیم نداریم، نه این راحتشونه، سختشون چی از دل. بکنم تکمیل شد اینجا. حالا باید فکرم سقفشو بذاریم. برو بریم تو کارش. و اگه اشتباه نکنم کلا من پترنشو اشتباه انجام دادم یه جایی. اوکی نه مثلا اینجا میذاریم، اینجا میذاریم، اینجا میذارم، اینو اینجا میذارم. خب این فرم دو طبقه آموزش داده شده. ما میتونیم یه طبقه بسازیم یا اینکه دو طبقه اش کنیم. بذار دو طبقه اش کنیم، ما دیوونه تر از اونی هستیم که دیوانه بمیریم. وای وای وای، ترپ دور باید بسازم بازم واسه این بغلا و ترپ دور قرار بازم این کف فکر کنم. وای اوکی، ما همه اینا رو تبدیل میکنیم به ترپ دور. اون سمن دیگه داره عمرشو میده متاسفانه به شما. انقدر تو ماینکرافت باش راست کلیک کردم که بعضی وقتا دوتا یکی کلیک میکنه. ببینید یه پترن خاصی داره طرف، اینجوری میکنه یک دو بوب، یک دو بوب، یک دو بوب، بعد یه یک دو بوب میاد اینجا، بعد یک دو بوب، یک دو بوب، یک دو بوب. حس میکنم خیلی راحت تر شد کارم، کاملا یعنی حس میکنم راحت تر شد. اوکی بعد اینجا یه یک دو بوب میاد، اینجا هم یک دو بوب میاد، اینجا هم یک دو بوب میاد، اینم یک دو بوب میاد. خیلی راحت تر شد حس میکنم. اینم از این بالاخره. حالا میریم سقفشو بکنیم. دو تا جا واسه اسپان داره نره، بس اینم باید دوتا بشه. لیتس گو. اینم از سلامتی شما. اوکی یه ذره اسلب بیش از حد درست کردم تا ابد قرار از این اسلبای اسپروس داشته باشیم، ولی anyway سایه جذابی داره آقای ایتاچی جان. اوکی فکر میکردم اسلب اضافی میاریم ولی در شرطی که کم آوردیم. منطقیه. فارم ما تکمیل شد آقا جان. کریپر فارم الو. او شت، ترپ دور میسازیم و یه ترپ دور میذاریم که اینجا چسبیدیم هم خبر زیادی نباشه. مثلا بریم خونه، تورچ برداریم، این پایین رو بذاره روشن کنیم و شروع کنیم به فارم کردن. من باید برم یه اتو کلیک دانلود کنم، یه خواب ریزی هم بزنیم. خواستم بگم بریم مندینگ بندازیم روی شمشیرمون که به فنا نره، ولی یادم اومد که ما امرالد نداریم. دو تا کتاب برمیداریم، اینم برمیدارم. اگه بتونم دو تا بگیرم مندینگ خیلی خوب میشه. دو تا گرفتم. یه مندینگ واسه شمشیرمون، مندینگ واسه چی بندازم؟ بوت. من که میرم استراحت کنم دوستان گرامی. تا وقتی که استراحت میکنم یه ذره بذار فارم کنم واسه خودش ببینیم چی میشه. اوکی بازده به نسبت خوبی داره. او اینجا ویچ هم اسپام میکنه نه؟ اوکی ردستون هم میتونیم اینجا به دست بیاریم. خیلی خوبه. خیلی خوشحالم کردید که تا اینجای ویدیو با من بودید. حتما اگه دلتون میخواد ببینید که ویدیوی بعدی چه اتفاقی میفته، کانال منو سابسکرایب کنید، لایک کنید و کامنت بذارید. خوشحال میشم از دونده. و همونجوری که تو ویدیو گفتم اگه خواستید منو حمایت کنید و کار من پیشرفت پیدا کنه و همینطور انگیزه بگیرم واسه ادامه کار، میتونید از سایت کافی بده که لینکش پایین همین ویدیو هستش به من کافی بدید. یعنی در واقع منو دونیت کنید. حتما ویدیوی بعدی رو دنبال کنید که خیلی خفن تر این ویدیو. بریم که داشته باشیم تا ویدیو دیگه. بای بای کنه های عزیز.